تصور کن صبح از خواب بیدار میشی و به جای صدای موبایل و زنگش فقط صدای خروس، زنگ گوسفندها و نسیم خنک دشت‌های پارس به گوشت میرسه. سال حدود 490 پیش از میلاده. داریوش بزرگ، شاهنشاه ایران، هنوز بر تخت نشسته. امپراتوری پارس از رود سند تا سواحل مدیترانه گسترده است. یکی از وسیع‌ترین و منظم‌ترین حکومت‌های تاریخ بشر. امروز با هم میریم سفری در زمان به دوران شکوه هخامنشیان تا ببینیم یک روز از زندگی یک ایرانی عادی از طلوع تا غروب دقیقاً چطور می‌گذشت. آفتاب از پشت کوههای زاگرس سر میکشه. در شهر پارسه، همون تخت جمشید امروزی، هوا هنوز خنکه. صدای پرنده ها از دور میاد. نسیم خنکی از دشت‌های پارس میگذره و بوی خاک تازه و عطر گلها رو با خودش میاره. درود دوستان، من ارسلان هستم. و منم بهاره. به کانال رئال هیستوری خوش اومدید. صدای کارگران از دور میاد. یکی از اونها مردی به نام آریا که یک دختر 5 ساله به نام میترا و یک پسر 20 ساله به نام آریو داره از خواب بیدار میشه. صورتش را با آب خنک از کوزه میشوره و همسرش یوتاب در حال آماده کردن نون نازک جو که روی سنگ داغ پخته میشه برای صبحونه است. در سکوت صبح صدای آتش و سوختن هیزم و عطر نان تازه در فضا میپیچه. خونه اونها ساده و گلیه اما پر از نظم، احترام و حس زندگی. دیوارها با نی و گل ساخته شدن و با طرح‌های ساده هندسی تزیین شدن. کف خونه هم با حصیر پوشیده شده. یه چراغ روغنی گوشه اتاق از شب قبل هنوز روشنه. صبحونه مردم عادی اون دوران معمولاً شامل نون، لبنیات، عسل یا خرما بود. خانواده 4 نفره داستان ما همگی دور سفره جمع میشن و به خوردن صبحونه مشغولن. آریا قراره بعد خوردن صبحونه به کارگاه شاهی بره برای سنگ تراشی ستونهای تخت جمشید و آریو هم یه سرباز ارتش جاویدان داریوشه. از خودشو به فرمانده سوار نظام برای آموزش شمشیرزنی و تیراندازی معرفی میکنه. البته آریو در مواقع بیکاری گاهی به شکار هم میره تا او هم به اقتصاد خانواده کمکی کرده باشه. اما در کاخ پادشاه اشراف و کاتبان روزشون رو با نان گندم، میوه، گوشت و نوشیدنی‌های رنگارنگ و مختلف شروع میکنن. تفاوت طبقاتی وجود داشت اما نظم اجتماعی و عدالت داریوش باعث میشد هر کس سهم خودش رو داشته باشه. در امپراتوری هخامنشی جامعه به چند طبقه تقسیم میشد: اشراف و درباریان، روحانیون، سربازان، کاتبان، تجار، صنعتگران و کشاورزان. آریا از این تفاوت ناراحت نیست، چون میدونه در این سرزمین حتی پایین ترین طبقات هم سهم عادلانه‌ای از زندگی دارند. ثمره سیاست‌های داریوش بزرگ. همونطور که گفتیم آریا صنعتگر و سنگ تراشه. هر روز با چند کارگر دیگه از خونه تا کارگاه سنگ تراشی تخت جمشید راه میره. همون جایی که ستون‌ها و سنگ نوشته‌های تخت جمشید ساخته میشن. کار اونها سخته اما اهمیت داره. هر ضربه چکششون بخشی از تاریخ رو میسازه. ضربه چکش‌ها روی سنگ موسیقی کار روزانه‌شونه. اونها ستون‌هایی میتراشن که قرن‌ها بعد مورخان و باستانشناسان از دیدنش حیرت خواهند کرد. در کارگاه کارها با نظم خاصی پیش میره. یک گروه سنگ‌ها رو از کوه میارن. گروه دیگه تراش اولیه رو انجام میدن. و استادان هنرمند روی طرح‌های برجسته کار میکنن. آریا با دقت گوشه بالای ستونی رو صاف میکنه. هر ضربهش بخشی از تاریخ رو میسازه. اون نمیدونه که روزی این ستون‌ها در برابر باد و باران قرن‌ها دوام میارن و گردشگران از سراسر جهان به دیدنش میان. اونا از صبح زحمت میکشن و در پایان ساعت کاریشون حقوقشون رو دریافت میکنن.
حقوق آریا و همکارانش به صورت جیره‌ای پرداخت میشه. مقدار مشخصی آرد، نوشیدنی، خرما و گاهی گوشت خشک شده. در بعضی مواقع هم بهشون پول پرداخت میشه. در لوحه‌های گلی تخت جمشید نام او و صدها کارگر دیگه ثبت شده. سهم جیره و حتی تاریخ پرداخت هم ثبت شده. برای 2500 سال پیش. این یعنی یک سیستم اداری فوق‌العاده و پیشرفته. در بازار پارسه هم زندگی جریان داره. بازار پر از صدای فروشنده هاست. عطر فروش ها، پارچه فروش ها، سفالگران و حتی زنان با لباس های رنگارنگی که صنایع دستی می فروشند. زنان ایرانی علاوه بر خانه‌داری و بچه‌داری و رسیدگی به امور روزمره زندگی، برخلاف خیلی از تمدن‌های همدوره جایگاه فعالی در جامعه داشتند. در بازار پارسه زنان پارچه می‌فروختند، سفال می‌ساختند و حتی در کارگاه‌های دولتی هم مشغول بودند. در لوحه‌های تخت جمشید نام زنان کارگر و سرپرست‌های زن هم دیده میشه. سندی تاریخی و زنده از حضور اجتماعی زنان در ایران باستان. بعضی از زنان هم مثل یوتاب مادر خانواده قصه ما تقریبا خونه داره، ولی بعضی مواقع هم مقداری از لبنیات و تخم مرغ و گوشت مازاد بر مصرف خانوار رو برای فروش به بازار بزرگ شهر میبره. اگر محتوای این کانال رو پسندیدید و دوست داشتید و تا به حال کانال رو سابسکرایب نکردید، لطفاً کانال را سابسکرایب کنید. لایک و کامنت هم یادتون نره. در همون روز در کاخهای مرتفع پارسه داریوش بزرگ نشسته بر تخت. پشت سرش پرده‌های بنفش و طلایی آویزونه و در دو سوی تالار کاتبان با قلم‌های نیشکر فرمان‌ها را بر لوح‌ها می‌نویسند. اما چطور ممکنه چنین امپراتوری وسیع با ده‌ها قوم و زبان و فرهنگ این چنین منظم اداره بشه؟ یا چطور چنین امپراتوری گسترده‌ای که برخی از مورخین میگن حدود 44% دنیای شناخته شده اون زمان تحت تسلطش بوده، با نظمی به یاد موندنی اداره میشه؟ پاسخ در سیستم فوق‌العاده اداری داریوشه. او کشور رو به ساتراپی‌ها یا استان‌ها تقسیم کرد. هر ساتراپ مثل استاندار مسئول مالیات، نظم، امنیت و اجرای قوانین بوده. اما هیچ کس قدرت مطلق نداشت، چون بر اونها نظارت میشد. داریوش مامورانی مخصوص داشت که بهشون میگفتن چشم و گوش شاه. این ماموران به طور ناگهانی به ایالات سفر میکردند. دفاتر مالی رو بررسی میکردند و گزارششون رو مستقیم به شاه میدادند. سیستمی دقیق‌تر از خیلی از حکومت‌های امروزی. برای ارتباط میان این استان‌ها جاده‌هایی ساخته شد که بهش میگفتن راه شاهی. در هر چند فرسنگ چاپارخانه‌ای بود، جایی برای تعویض اسب و استراحت پیکار، تا بدون توقف خبرها رو منتقل کنند. پیام شاه در چند روز میتونست از غرب تا شرق امپراتوری برسه. یک شاهراه واقعی اطلاعات در دنیای باستان. کم کم ظهر شده. آفتاب از فراز ستونهای سنگی تخت جمشید میتابه. آریا بعد از چند ساعت کار دست از تراشیدن سنگ میکشه. نور خورشید از میان ستونهای نیم ساخته تخت جمشید میتابه. اون به خونه برمیگرده، جایی که همسرش نهار ساده آماده کرده. نان، عدسی، پیاز و کمی گوشت خشک. در خانه‌های کوچک آتشدان نه تنها برای پخت و پز بلکه برای گرما و روشنایی هم استفاده میشد. روی آتشدان کوچک دیگی سفالی در حال جوشیدنه. بعضی از بچه‌ها بیرون بازی میکنن و پیرمردها کنار دیوار داستان‌های کوروش و فتوحات ایران رو تعریف میکنن. مردم اون زمان به تمیزی اهمیت زیادی میدادن. حمام‌های عمومی در سطح شهر بود و مردم از اونا استفاده میکردن. اما برخی از مردم هم از اتاقی در منزل شخصیشون و حتی چشمه‌ها و رودها برای شستشو استفاده میکردن. لباس‌ها از پشم، کتان و چرم ساخته میشد و با رنگ‌های طبیعی مثل روناس، زعفران و نیل رنگ‌آمیزی میشد. مذهب در زندگی روزمره نقش پررنگی داشت. بیشتر ایرانیان زرتشتی بودند، یعنی به راستی، نیکی و روشنایی ایمان داشتند.
و به 3 اصل کردار نیک، پندار نیک و گفتار نیک معتقد بودند. در خانه‌ها آتشی کوچک در مشعل می‌سوخت. باور مردم این است که آتش هدیه اهورامزداست و باید پاک بماند. داریوش در کتیبه بیستون میگه اهورامزدا مرا یاری کرد تا دروغ را از میان ببرم و راستی را برپا دارم. و شاید این جمله خلاصه فلسفه حکومت هخامنشی باشه. نظم، قانون و راستی. همچنین بر دیوار جنوبی کاخ آکادانا به فرمان داریوش این نوشته کنده شده: خدا این کشور را از دشمن، از خشکسالی، از دروغ حفظ نماید. خورشید آرام آرام پشت کوههای پارس فرو میره و پنهان میشه. سایه ستونهای تخت جمشید روی زمین میفته و باد آرامی میان سنگها میوزه. در کاخهای شاهی مشعلها روشن میشن و در خانه‌های مردم شعله‌های کوچک چشمک میزنن. آریا و خانواده‌اش شام ساده‌شون رو میخورن، شاید کمی نون، شیر و خرما. بعد از شام کنار آتش میشینن. پدر از روزش حرف میزنه، مادر لباس میدوزه و بچه‌ها در آغوش والدین به خواب میرن. در بیرون سکوتی مقدس بر دشت‌های پارس حاکمه، سکوتی که تنها با صدای باد و جیرجیرک‌ها شکسته میشه. در همون لحظه در کاخ داریوش کاتبی مشغول نوشتن فرمانی جدیده، فرمانی که شاید سرنوشت یک ملت رو تغییر بده. شبی آرام در امپراتوری که بر نظم، عدالت و قانون استوار شده. فردا خورشید دوباره طلوع میکنه و زندگی در پارسه از نو آغاز میشه. وقتی به زندگی یک ایرانی عادی در دوران هخامنشی نگاه میکنیم، میفهمیم که اونها فقط رعایا نبودن، بلکه مردمی با نظم، اخلاق و تمدنی پیشرفته بودند. تمدنی که بر پایه عدالت، همکاری و باور به نیکی ساخته شده بود. همین نظم و قانون بود که باعث شد امپراتوری پارس قرنها پایدار بمونه و هنوز هم بعد از هزاران سال نامش با شکوه و احترام در تاریخ بدرخشه. اگه از این سفر تاریخی لذت بردی و میخوای قسمت‌های بعدی رو از دست ندی، ویدیو رو لایک و کانال رو سابسکرایب کن، چون هنوز خیلی چیزها از شکوه ایران باستان مونده که باید با هم کشفش کنیم. و در کامنت ها بنویس دوست داری قسمت بعدی در مورد چی باشه. مثلا زندگی یک سرباز در دوران کوروش یا یک روز در بازار پایتخت. بهروزگار و شادکام باشید.